آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدم. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। میگم حالا همگی موافقید که حروف اضافه و ربط و نشانه رو به آقا دانش آموزش بدید. ببین آقا دانش، از مثل من از دانشگاه آمدم. من از دانشگاه آمدم. ب مثل او به بازار می رود. با مثل تو با اتومبیل رفتی. در ما در مدرسه بودیم. عزیزم. تا مثل از مدرسه تا خانه دویدم. و مثل آنجا دبستان ژاله و سارا است. که ما اینجا هستیم که فارسی یاد بگیریم. را مثل آنها کاوه را می بینند. از به در با حروف اضافه هستند و که تا حروف ربط هستند و در نهایت را که حرف نشانه است. اما مهمتر کاربرد این حروف در جمله هاست. از با به در ये है हरूफ इजाफत। के था व ये है हरूफ राब्ता और रा अलामत है, हर्फ अलामत। देखिए ये कह रहे हैं कि इनमें से बाज़ हरूफ इजाफत है, बाज़ हरूफ राब्ता है और बाज़ अलामतें हैं, लेकिन आप इन सब इस्तिलाहात के चक्कर में ना पड़े और आप इन हरूफ के इस्तेमाल सीखें. ببین آقا دانش، من اینجا چند تا جمله نوشتم که شما باید جای خالی این جمله ها رو پر کنید. कह रहे हैं कि इन्होंने यहाँ पे कुछ जुमले लिखे हैं जो आपको खाली जगह भरनी है. اولین جمله، من خانه دانشگاه پیاده رفتم. پیاده یعنی پیدل. من از دانشگاه تا خانه پیاده رفتم. मैं यूनिवर्सिटी से घर तक पैदल चला या पैदल गया या गई. یا جمله بعدی، آقا دانش سمیرا خانم ایران آمدند. آقا دانش و سمیرا خانوم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدم.
به ایران خوش آمدند. آفرین دخترم. خیلی ممنون سوگل جان، خیلی ممنون عزیزم. جمله بعد. ما ساعت 1 بعد از ظهر، ساعت 6 عصر کوه بودیم. ما از ساعت 1 بعد از ظهر تا ساعت 6 بعد از ظهر در کوه بودیم. جمله بعدی. ما ورزشکاران دیدیم. ما ورزشکاران را دیدیم. ورزشکاران खिलाड़ियों हमने खिलाड़ियों को देखा. از مثل من از دانشگاه آمدم. ب مثل او به بازار می رود. با مثل تو با اتومبیل رفتی. در ما در مدرسه بودیم. تا مثل از مدرسه تا خانه دویدم. و مثل آنجا دبستان ژاله و سارا است. که ما اینجا هستیم که فارسی یاد بگیریم. را مثل آنها کاوه را می بینند. از به در با حروف اضافه هستند و که تا حروف ربط هستند. را حرف نشانه است. از مثل من از دانشگاه آمدم. با مثل تو با اتومبیل رفتی. به مثل او به بازار می رود. در مثل ما در مدرسه بودیم. تا مثل از خانه تا مدرسه دویدم. و مثل آنجا دبستان ژاله و سارا است. که مثل ما اینجا هستیم که فارسی یاد بگیریم. را مثل آنها کاوه را
دیدند. من از خانه تا دانشگاه را پیاده رفتم. آقا مسلم با نازی خانوم به ایران آمدند. ما از ساعت 1 بعد از ظهر تا 6 بعد از ظهر در کوه بودیم. ما ورزشکاران را دیدیم.